سلام دوستان، امروز 3 اسفند ماه هست. در خدمت شما هستیم با گزیده اخبار حوزه موسیقی در هفته‌ای که گذشت. سرتیتر خبرها: تنین سازهای بادی در آخرین شب رودکی. تالار رودکی در 5مین روز و آخرین روز اجراهای جشنواره بین‌المللی موسیقی فجر در ساعت 18:20 میزبان ارکستر بادی راین به سرپرستی امیرحسین محمدیان بود. هنرنمای نوازندگان هنرستان پسرانه موسیقی تهران در شب آخر جشنواره فجر. در آخرین شب برگزاری جشنواره موسیقی فجر، نوازندگان هنرستان پسرانه موسیقی تهران در 2 بخش کلاسیک و سنتی در سالن سوره قطعات مختلفی را برای مخاطبان خود اجرا کردند. هنرمندان کودک و نوجوان موسیقی مهمان ارسباران شدند. هنرمندان کودک و نوجوان همپای هنرمندان با سابقه گروه موسیقی اخوان و نوای سیمره در آخرین شب از میزبانی فرهنگسرای ارسباران به اجرای موسیقی پرداختند. اجرای احساسی امیر عظیمی در آخرین کنسرت جشنواره موسیقی فجر. 39مین جشنواره موسیقی فجر با کنسرت امیر عظیمی در سالن میلاد نمایشگاه بین‌المللی به پایان رسید. یاسینی در آخرین شب جشنواره موسیقی فجر فرهنگسرای بهمن را چراغانی کرد. علی یاسینی، خواننده نسل جوان موسیقی پاپ، آخرین اجرای 39مین جشنواره موسیقی فجر را در سالن شهید آوینی فرهنگسرای بهمن تهران روی صحنه برد. دولتمند خالف درگذشت. دولتمند خالف از خوانندگان سرشناس موسیقی تاجیکستان دیروز در 74 سالگی درگذشت. شهرام ناظری: 5 سال است که کنسرت نداشتم. شهرام ناظری در مراسم رونمایی از تازه‌ترین آلبومش از 5 سال دوری از صحنه و علت آن گفت. زخمه‌های جاودانه استاد فرهنگ شریف رونمایی می‌شود. آیین رونمایی از آلبوم و کتاب زخمه‌های جاودانه استاد فرهنگ شریف در فرهنگسرای ارسباران برگزار می‌شود. فراخوان بخش موسیقی تندیس حافظ منتشر شد. فراخوان بخش موسیقی 2مین مراسم تئاتر و موسیقی علی معلم تندیس حافظ منتشر شد. بررسی موسیقی مقاومت با حضور اساتید بین‌المللی. نشست‌های بین‌المللی موسیقی مقاومت با موضوع موسیقی مقاومت و الزامات آن با حضور تعدادی از استادان، پژوهشگران داخلی و خارجی موسیقی از کشورهای حوزه مقاومت اسلامی برگزار می‌شود. تبریز میزبان هنرمندان موسیقی موقام از 18 شهر کشور. دبیر 4مین دوره جشنواره موقام از برگزاری این جشنواره از تاریخ 30 بهمن ماه تا 4 اسفند ماه در تبریز خبر داد. پایتخت همچنان پر کنسرت است. در هفته‌های آینده قریب به 50 کنسرت عمدتاً در 2 سانس در 8 سالن تهران برگزار می‌شود. نگاهی به آخرین اجرای ارکستر سمفونیک تهران. ارکستر سمفونیک تهران آخرین اجرای خود را در آخرین روز جشنواره موسیقی فجر با رپرتواری که برای مخاطبان جذاب بود به صحنه برد. عاشقانه‌های حسام آریان در تالار اندیشه. 5مین کنسرت حسام آریان، خواننده جوان موسیقی تلفیقی و نخستین کنسرت عاشقانه‌اش در تالار اندیشه حوزه هنری برگزار شد. خب دوستان، در خدمت شما بودیم با گزیده اخبار حوزه موسیقی در هفته‌ای که گذشت. برای خوندن جزئیات اخبار به سایت خبرگزاری شنو نیوز به آدرس اینترنتی shenonews.ir مراجعه کنید. با ما همراه باشید.